بسم الله الرحمن الرحیم. فرهنگ خانجانی، نمونه ای از فرهنگ عرفانی لغات. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 11. پا عضوی در حیوانات است که به واسطه آن جابجا می شوند و فقط انسان است که بر روی پاهایش می ایستد و فقط به واسطه پاها راه می رود و مابقی جانداران چنین نیستند. همه جانداران نخست در آب حرکت می کنند مثل آبزیان و سپس به خشکی می آیند و بر روی خاک می خزند مثل خزندگان و سپس کمر راست می کنند مثل چهارپایان و به تدریج مثل انسان روی پاها می ایستند و حرکت می کنند و سپس میل به حرکت در هوا را دارند مثل پرندگان. و انسان نیز به واسطه تکنولوژی در هوا پرواز کرده است و بالاخره با مرگش به آسمان می رود. همه اینها انواع حرکت و راهپیمایی است و پا زدن است. پارسیان نخستین میمونهایی بودند که بر پا شدن و پارس گشتند و لذا پهلوان و پادوان و پالهان گشتند. ولی انسان کامل آن است که از پا بنشیند و دیگر هیچ جایی نرود تا پای دل و روحش را کشف نماید و پای بدنش را در بغل گیرد و مهار نماید. پاسارگاد منطقه‌ای در فارس می باشد که پایتخت هخامنشیان در اواخر سلطنتشان بود و تخت جمشید نیز کاخ فرمان روایی آنان محسوب می شد و بزرگترین مرکز تمدن در جهان آن دوران حدود 2500 سال قبل بود. این شاهان به گواه مورخان عاقل‌ترین و عادل‌ترین شاهان تاریخ بودند و لذا بسیاری از پیامبران بنی اسرائیل به سوی آنان می رفتند و پس از آشکار ساختن حکمت و معجزات خود مورد قبول آنها واقع می شدند. اینان نخستین و بزرگترین امپراتوری ها و تمدن ها را پدید آوردند و بانیان نخستین حکومت های قانون مدار محسوب می شوند. این خاندان که خود را به مغان زرتشتی منسوب می کردند و دارای فر ایزدی می دانستند، نهایتاً با حمله اسکندر مقدونی از بین رفت که تحت تعالیم ارسطو قرار داشت و رسالت اشاعی فلسفه او را در جهان داشت. اسکندر به همراه تعدادی از فلاسفه یونان و به همراه یک روسپی که معشوقه او بود بر پاسارگاد وارد شد و به اراده آن روسپی و تصمیم آن فلاسفه آن شهر را به آتش کشید و نابود کرد. پاریس یکی از شهرهای بزرگ و قدیمی اروپاست که مهد آزادی خواهی و برابری و دموکراسی در غرب محسوب می شود و در سده‌های اخیر شهر شعر و هنر و فلسفه و انقلاب بوده است و نیز شهر میکده ها و روسپی خانه ها و خودکشی و تخدیر. در قرن 20 مهد بزرگترین اتحادیه های علمی و هنری و انقلابی و فلسفی بوده و بر کل جهان مدرن شدیداً اثر نهاده است و سرنوشت ملل را دگرگون ساخته است، ولی امروزه روی به افول و تباهی کامل دارد. پارمینیدز یکی از حکیمان یونان باستان در سده 5 قبل از میلاد مسیح و از اهالی بندر العا می باشد. او را بانی مکتب فلسفی العایی می دانند که همان حکمت الهی است. او نخستین متفکری بوده که درباره نیستی اندیشیده است و جهان هستی را تماماً در نبرد با نیستی می‌داند و حاصل این نبرد این سخن از اوست که میزان همه چیز انسان است.
او بانی اومانیسم و مکتب وحدت وجود و اندیشه دیالکتیکی و حکمت توحیدی است و لذا بایستی او را نخستین فیلسوف صوفی دانست. او تمام عمرش را مرتاضانه زیست و به مردم خدمت می نمود. مکتب اگزیستانسیالیسم مدرن احیای دوباره حکمت اوست. او بانی صوفیسم در یونان باستان بود و حکیمانی چون سقراط پیرو مکتب او بودند. پروانه، حشره ای با بالهای نسبتاً بزرگ و بسیار لطیف و منقش و ملون و بسیار متنوع است. و انواع این حشره به قدری زیاد است که هنوز شمارش نگردیده است و زیباترین حشرات و بلکه جانداران زمینی محسوب می شود. بدنی بسیار ظریف و مشعشع دارد و عمرش بسیار کوتاه است و عمدتاً در فصل بهار زاد و ولد می کند. چشمانی نسبتاً بزرگ و به سان آهو دارد که بسیار زیباست و برجسته می باشد. از این حشره تا کنون کمترین خسارتی به بشر نرسیده است و تعین جسمانی فرشتگان است. انواع شبپره ها و سنجاقک‌ها نیز از همین نوع محسوب شدند. زیباترین رنگ هایی که در طبیعت وجود دارد در بالهای پروانه مشاهده شده است و تا کنون حتی 2 پروانه به یک رنگ ملاحظه نشده است. حضور او در همه جا با شگون و مبارک تشخیص داده شده است. گاه به طرز غیر عادی انواع بسیار بزرگی از او در شبها دیده شده است که به بزرگی یک عقاب است. پروانه یکی از موجودات غیبی در عالم عین است. پول یکی از اختراعات قدیمی بشر و همزمان با پیدایش شهر و تمدن است که روابط تجاری و اقتصادی را ممکن ساخته و منشأ ریا و تورم و مالندوزی و دزدی و حرص بشر است و علت پیدایش بازار می باشد. به تجربه ثابت شده است که اندیشیدن به پول به لحاظ روانی موجب پیدایش دروغگویی و بخل و حرص و حسد و تبهکاری‌ها و اختلال حواس و امراض اعصاب و روان است. همه حکیمان بزرگ یک جامعه و اقتصاد سالم و پاک را فقط بر اساس نظامی منهای پول ممکن دانستند. به تجربه ثابت شده که انسانها یا خداپرست هستند و یا پول پرست و آنان که این دو را با هم می پرستند زودتر از پول پرستان دیوانه می شوند و پول دشمن محبت و ایمان و عقل بشر است. پیاز یک سبزی غده‌ای و زیر خاکی است که اصل استفادهش برای بشر همین قسمت زیر خاکی آن است که در میان همه سبزی‌ها بیشترین مصرف غذایی را در تغذیه بشری ایفا می کند که خود طعم و بویی تند و زننده و حتی متعفن دارد، ولی موجب سمزدایی در غذاهاست و هضم غذاها را آسان می سازد و اشتها آور نیز می باشد و امروزه تقریباً در همه غذاها به کار می رود و در دورانی که سیستم غذایی بشر متمدن سم آلوده می باشد و در مسمومیت زیست می کند نقشی نجات بخش و بس حیاتی ایفا می کند و آنان که آن را کمتر مصرف می کنند بیمارترند و در این حال یکی از عوامل محرک کاذب اشتها و پرخوری و لذا موجب بیماری‌های خاصی از این جنبه می باشد و مخصوصاً که محرک شهوت کاذب جنسی نیز هست که خود عوارض خاصی را به همراه دارد. پس
سود و زیان مصرف این سبزی کمابیش یکسان است، ولی برای کسانی که دارای تن و روان و تغذیه سالمی هستند مصرف این سبزی ضروری نیست و مصرف زیادش مضر نیز می باشد و مصرف بسیار اندک آن به طور روزمره مفید است. بافت پیاز بسیار شبیه پی می باشد که در گوسفندان وجود دارد و چون محرک و تحریص کننده شکم و زیر شکم است پی آز نامیده شده است و آدمهای حریص و شهوت باره بسیار به آن میل دارند. پوران نام زن است و به معنای وارث بزرگ می باشد که خصیصه پسر بزرگ هر خانواده می باشد و دال بر صفت مردواری است که بر هر زنی که نهاده شود نیز القا کننده این صفت در وی می باشد و این از اسرار نهان واژه هاست و نقشی که به طرز مرموز نام هر انسانی در سرنوشت او ایفا می کند. این لغت در ریشه یونانی که میراث از زبان آریایی دارد به معنای پاک و ناب و خالص و اوصار و ذات است که فرقه ای از مسیحیت هم به معنای مسیحیان خالص به همین نام هستند، یعنی پیوریتن. معنای دیگر این لفظ در لاتین مترادف با فقیر یا پور است که مکمل معنای پاک می باشد. پس پوران به معنای وسیع بزرگ و فقیر و پاک است که ذات و آخرت را به ارث می برد. خداوند از فقیرترین و پاکترین بندگانش برای خود جانشین و وارث زمینی قرار می دهد. پهلوی. زبان پهلوی قدیمی ترین زبان ابنای بشر بوده که آریاییان به آن سخن می گفتند و از حداقل 2000 سال قبل از میلاد مسیح دارای ادبیات و کتابت بوده و زرتشت به آن سخن می گفته و کل ارکان این زبان مذهبی است و نخستین واژه‌های مذهبی را پدید آورده و به تدریج وارد زبانهای دیگر ساخته است و زبان مادری و واحد کل بشر محسوب می شود که زبان سانسکریت و یونانی و عبری و سپس عربی و فارسی جملگی فرزندان تاریخی زبان پهلوی هستند. این زبان با ظهور اسلام و زبان عربی به ناگاه منقرض شد. زبان عربی کاملترین وارث زبان پهلوی می باشد که البته عربی قرآنی می باشد. پیر به معنای سال خوردگی می باشد، ولی در مفهوم دینی و عرفانی به معنای انسان کامل است و جمله عارفان را پیر نامیدند، هرچند که به لحاظ سن جوان باشند. علی علیه السلام خود را فقط 2 سال کوچکتر از خداوند خوانده است، پس پیر کامل همان خداست و انسان به میزانی که پیرتر می شود به لحاظ باطنی جوانتر می شود و به سوی کودکی می گراید تا آنجا که میل به فنا می کند که همان میل به خداست که پیر کامل است. تاریخ. عمر هر چیزی را تاریخ آن چیز گویند، به میزانی که داستانش استمرار یابد و باقی بماند. بدین لحاظ 2 نوع تاریخ داریم. یکی همان تاریخ تمدن بشر است که به واسطه اقوال و کتب باقی مانده است و دیگری تاریخ هستی به طور کلی است که از طریق کتب آسمانی و اقوال دینی باقی مانده است و راوی آن خداوند است، در حالی که راوی تاریخ تمدن مورخین بودند. تاریخ 2 صورت دارد: پس بینی و پیش بینی.
یک تاریخ نوع سومی هم وجود دارد که حال بینی است و آن را عارفان نوشتند و همان معرفت نفس است که نهایتاً خدا بینی است. آن دو نوع هم نهایتاً به خدا می رسد، زیرا ازلیت و نهایت هر چیزی خواه ناخواه به خدا می رسد. پس در واقع تاریخ همانا داستان گذار خدا در زمان است و شرح اراده و افعال و حالات او و مخلوقاتش. تاریخ از مصدر رخ به معنای جمال است و به معنای شرح صور جمال خداست در عالم ماده تا رسیدن به رخ واحده او. تا رخ. تبریزی یا شمس از عجیبترین عارفان تاریخ بشر است. حمالی در به در و در سفر بود و خود را جستجو می کرد و از آدمیان فراری بود همچون از دیوان، که به ناگاه یک عارف دیگری به نام مولای رومی او را شکار کرد و به جهانیان معرفی نمود و گفت که ای بشریت، این همان خدایی است که در جستجویش هستید. شمس حدود 2 سال در خانه مولوی زیست و عاقبت به دست پسر مولوی کشته شد و جسدش هم مفقود گردید. برخی را باور بر این است که او کشته نشد بلکه همچون مسیح عروج کرد. رابطه مولوی با شمس عاشقانه ترین رابطه است که در طول تاریخ معرفی شده است. مجموعه آثار مولوی فقط برای معرفی اوست. پس از مفقود شدن شمس، مولوی تا آخر عمرش رقصید و گریست. چون این واقعی بین 2 انسان هرگز گزارش نشده است. تب حالتی را در انسان گویند که گرمای بدنش از درونش بالا رود و تعادل او را برهم زند. در دانش مدرن این واقعه را ناشی از ورود جاندارانی نامرئی به نام میکروب به بدن انسان می دانند. به نظر می رسد که این جانداران نامرئی بایستی همان اجنه باشند که چون از جنس آتش هستند موجب تب می شوند. برخی از آدم‌ها عموماً ملتهب هستند و هذیان می‌گویند و امروزه اکثر مردمان چنین می‌باشند. از بارزترین نشانه تب به لحاظ روانی همانا اختلال هوش و مشاعر است و این به معنای حلول جن در انسان است که موجب جنون است. ترک نژادی را گویند که اصلیت تاریخی آنها از شرق دور یعنی از چین و مغول می باشد که طی هزارها مهاجرت نموده و دچار دگردیسی سوری و زبانی و فرهنگی شدند و یکی از نژادهای بسیار کهن و اصیل بشری می باشند که برخاسته از نسل یکی از فرزندان نوح است. این مردمان که امروزه به ملیت‌های متفاوتی تقسیم شده اند عمدتاً در خاورمیانه زیست می‌کنند و مسلمانند و دارای خلق و خویی خشن ولی ساده و مهربانند و از نبوغ ادبی و هنری و عرفانی ویژه‌ای برخوردارند. در نزد فارسیان اسوه حماقت می‌باشند و این از بیریایی و صفای باطنیه آنهاست. این قوم دارای صورتی زیبا و بدنی قدرتمند و درشت می باشند و دینشان اساساً قلبی و عاطفی است و به منطق و علم و مدنیت سوری علاقه ندارند و دارای طبعی عاشقانه می باشند ولی خشن. این قوم یکی از مهمترین و عمیقترین مهد رشد فرهنگ عرفانی و امامیه بوده است که همانا فرهنگ ارادت عاشقانه و ایمانی می باشد. اندیشه خدایی در این قوم دارای قوتی خارق العاده و استثنایی می باشد. توبه
عالم هستی سلسله مراتب توبه است و نخستین و کاملترین توابان خداست که از هستی خود توبه نمود و نیستی گزید و لذا هر چیزی مجبور به توبه است و انسان کافر باید از کفرش توبه کند، مؤمن از ایمانش، عارف از عرفانش، پیامبر از رسالتش و امام از امامتش و هر چیزی از خودش. تریاک ماده مخدر و مسکن است که از گیاه خشخاش یا شقایق گرفته می شود و به مثابه شیره تخمدان یا مادگی گیاه می باشد. این مخدر به عنوان دارو یکی از قدیمی ترین اکتشاف بشر در علم طب است که تا به امروز مورد استفاده قرار گرفته و اینک به صورت یک مصرف عمومی و خانگی در آمده است که به عنوان درمان هر دردی تلقی می شود که اعتیاد به آن درمان ناپذیر است. نام دیگر این ماده افیون و اوپیا می باشد که نامی جهانی است و به معنای الهه خواب روانی می باشد. این ماده موجب خواب عصبی و مغزی می شود و در عوض خواب طبیعی را از بین می برد. از قدیم الایام عالم و عامی از این دارو استفاده کرده است و در میان حکیمان و عارفان بزرگ نیز به عنوان کمکی در جهت به خواب کردن عقل دنیوی و بیدار کردن عقل اخروی و متافیزیکی مصرف داشته است و افلاطون نیز آن را برای حکیمان تجویز نموده است. نقش این ماده در پیدایش دانش و معارف دینی و عرفانی و هنرها و فلسفه ها امری بدیهی است. بنابراین میتوان گفت که هیچ گیاهی این گونه در پیدایش و رشد تمدن و معرفت بشری دخیل نبوده است، زیرا عامل تسکین و صلح و آرامش در روان و تن بشر است. تضاد این تنها معنایی است که فقط در روان بشر پدید آمده و درک می شود و علت العلل انسان شدن حیوان دوپا می باشد، زیرا محرک اندیشه و تلاش و تکاپو و بیقراری است. لذا کل بشریت و تاریخ و تمدن و فرهنگ و مذهب و دانش بشری تماما مولود این وضعیت در روان انسان است و با همه این حال کمال انسان همانا رها شدن از این وضع می باشد که همانا یگانگی است. میزان رشد معنوی هر انسانی نیز میزان تمرکز و تفکرش درباره تضادهای درونی اوست و موجب ظهور باطن او می‌گردد. تصویر یعنی به صورت کشانیدن یک معنای باطنی و پنهان و لذا کل جهان هستی تصویر اراده ذاتی و مرموز انسان است. تصویر یعنی صورت بی صورتی و آن از مصدر سور می باشد که به معنای صدای شیپور است یا هر وسیله ای که صدایی مهیب پدید آورد و لذا با دمیده شدن در سور اسرافیل کل جهان جمع می شود و از میان می رود، همانطور که کل جهان هستی هم با یک صدا پیدا شد، صدای کن، یعنی به وجود آ. کل صورت جهان هستی همان واقعی به وجود آمدن است و آنگاه که کاملا وجود پدید آمد با سور اسرافیل اعلان می شود و تصویرهای منفک موجودات محو می گردد و آن صورت واحده که همان صورت خداست آشکار می شود که همان وجود است و صورت بی صورتی می باشد. تزویر از زور است، یعنی روش القای زور به دیگران و این در صورتی مورد نیاز است که زر به اندازه کافی در میان نباشد
و زار زدن هم آخرین روش تزویر است. تنبیه به معنای بهسازی تن است، آنگاه که تن دچار اختلال و شرارت می شود. تکمیل از کمال است و از مصدر کم می باشد و به معنای جبران کمی خواست. تکمیل و کمال نهایی نیز پذیرش کمیها و کمبود هاست تا سرحد پذیرش نابودی خیش به معنای کمبود وجود، و اینجاست که وجود رخ می نماید و همه کمیها جبران می شود. کمال مطلق خداست، زیرا اصلاً وجود ندارد. تمدن هرچه که بشر نیازمندتر شد ریاکارتر گردید و همین امر موجب گرد همایی های او شد و شهرها پدید آمد که باز بر نیاز و ناز او افزود و باز هم فشرده تر گردید و اینک نه از یکدیگر راه فرار دارند و نه امکان قرار. این است معنای تمدن. تهمینه زنی در شاهنامه فردوسی است که عاشق رستم بود و با تزویر و از طریق مست نمودن رستم با وی شبیه هم خوابه شد و سهراب را باردار گردید و دیگر هرگز رستم را ندید. رستم نیز طبعاً از داشتن چنین پسری بیخبر بود تا در یک جنگ با جوانکی روبرو شد و او را به قتل رسانید و او سهراب بود. برخی معتقدند که فردوسی یک کافر مطلق است که یک زناکار را که نهایتاً پسرش را هم کشته مبدل به یک قهرمان حماسی و ملی و تاریخی برای بزرگترین نژاد بشری یعنی ایرانیان نموده است و بزرگترین اهانت را به ایرانیان روا داشته است. البته نتیجه ای کاملا معکوس نیز وجود دارد و آن این که فردوسی نهایتاً یا به قتل رسانیدن سهراب به دست رستم را تنبیه ساخته است و لذا حکیمی الهی است و نه کافر. و اما صدور حکم درباره تهمینه کاری محال است، زیرا سالها عاشق رستم بوده است و شاید هم در آن شب به عقد شرعی رستم به طور موقت در آمده است. تهی به معنای رسیدن به ته و غایت چیزی است و برای رسیدن به انتهای هر چیزی بایستی آن چیز را تخلیه کرد و پوچ و بی محتوا ساخت. به همین دلیل غایت و کمال هر چیزی کاملا بی معنا می نماید و عین نیستی است. انسان کامل نیز یک انسان میان تهی می باشد که بایستی همه چیزهای غیر خود را از خود تخلیه کند. کل جهان هستی و هر موجودی نیز میان تهی است. این امر را در لغت باد شرح داده ایم. این تهی همان خداست که ذات هر موجودی می باشد. هر که خود را تهی کند و تهی بودن خود را بیابد به خدا رسیده است. خود هر کسی تهی از هر تویی است و این خداست که همان من است. تکنولوژی در لغت به معنای فوت و فن آشکارسازی است. پس هر دانشی ذاتاً تکنولوژیک می باشد، حتی مذهب و هنر و ادبیات و فلسفه و سیاست و عرفان. تمایل از میل و مال است. هر میلی خواه ناخواه به مالی ختم می شود. انسان پاک انسانی بیمیل و بیمال است و این خدایگونگی او می باشد. تیمور معروف به تیمور لنگ از پادشاهان مغول بود که بر ایران و نیمی از جهان حکومت کرد.
شاهی مسلمان و شدیداً متشرع و خونریز و غضبناک و نیز عادل بود. در کشور گشایی‌هایش همواره یک مسجد متحرک را به همراه لشکریانش با خود حمل می‌نمود تا نمازش در خاک غصبی و اجنبی باطل نگردد. و نیز شاهی بسیار دانشمند بود و از قدرت معنوی و سیاسی خارق العاده‌ای برخوردار بود. بر مردمان عادی بسیار آسان می گرفت و عادل بود و بر حاکمان شدیداً بیرحم بود و بر سپاهیان خود نیز سخت می گرفت و همه را وادار به رعایت شریعت می نمود و با کمترین تخطی و گناهی حتی سردارانش را گردن می زد. تقوا تا سرحد ریاضت به همراه اشد شقاوت در عدالت از ویژگی کم نظیر این سلطان محسوب شده است. در این حال سلطانی شاعر و ادیب و مفسر قرآن بوده که برداشت‌هایی ویژه از دین و اسلام ارائه می کرده است. بسیاری او را امام زمانش می دانستند. تیمارستان محلی را گویند که آدم‌هایی را که بلد نیستند دروغ بگویند و ریا کنند و ادعای عشق و عقل و ایمان نمایند به آنجا میبرند تا زندگی عادی مردم را مختل نسازند و تمدن بشری بتواند به راهش ادامه دهد تا به نابودی برسد و به دست خودش برافتد. تلویزیون دستگاه دوربینی است و موجب شده که بشر دیگر قادر به دیدن چیزهای نزدیک و عینی زندگی واقعی خود نباشد و فقط به دور اعتماد کند و لذا موجب دوری انسانها از یکدیگر و بلکه از خودشان گردیده است. جیم جا محل قرار و امکان هر چیزی را میگویند. اگر هر چیزی مطلقاً جایی نداشته باشد محکوم به نابودن می شود و اما خود جا هیچ نیازی به جایی ندارد، زیرا همان نابودی و عدم و خلأ مطلق است. لذا هر موجودی بر نابودی قرار دارد و نابودی علت بودن هر چیزی است، یعنی وجود از عدم و بر عدم است. جامد هر چیزی که بر جا آمده باشد جامد است، یعنی بر جا آمده، و هر چیزی که بر جای خودش محکمتر باشد جامدتر است، یعنی بی حرکتتر و پایدارتر و جاویدتر. پس خدا جامدترین چیز هاست و از مطلق بی حرکتی است که محسوس نیست و عین عدم است، زیرا فقط عدم است که مطلقاً جا به جا شدنی نیست و نابود شدنی هم نیست. جاوید نیز همان جامید است و به هر چیزی جا می دهد، زیرا همه جاها از اوست و او همان جا است، یعنی امکان. جالینوس معروف به نخستین طبیب تاریخ و بانی علم طب است و از اهالی یونان باستان که این علم را در نزد مغان زرتشتی در ایران آموخته بود. در واقع او سعی کرده بود که حکمت مغان را که همان شفای روحانی و معجزه‌ای بود تبدیل به علم و فنی در دسترس عامه بشر سازد، یعنی شفای امراض را به واسطه امور دنیوی و مادی امکان پذیر سازد. او همین قدر فهمیده بود که در هر گیاه و غذایی خاصیت شفابخش وجود دارد و این را در نزد مغان ایرانی درک کرده بود، ولی نمیدانست که راز اصلی و قدرت شفابخشی آن گیاهان مربوط به امر و نگاه و دست آن مغان و حکیمان الهی است.
به این ترتیب او علمی بیمایه را بنا نهاد و موجب یک گمراهی و فریب بزرگ در تاریخ شد که امروزه به دانش مالیخولیایی پزشکی انجامیده که خودش کارخانه تولید بسیاری از امراض لاعلاج است، زیرا او اصلاً به خدای یگانه باوری نداشت و خدایان اساطیری یونان را می‌پرستید و لذا نتوانست حکمت مغان را درک نماید. همانطور که جابر ابن حیان، یک طبیب مشهور دیگر، دچار همین سوء تفاهم در نزدیک مغ اسلامی به نام امام صادق علیه السلام شد. جبروت. در حکمت اسلامی جهان هستی به 4 طبقه یا مقام در سلسله مراتبی نسبت به وجود خداوند تقسیم شده است: ناسوت، ملکوت، جبروت و لاهوت، که از عالم ماده تا خود حضور خداوند است و حضور حضرت ایشان را هاهوت می نامند که ورای لاهوت قرار دارد و عرش اوست. جهان جبروت همان قلمرو القای اراده او همچون جبر مطلق است که بر جانهای مادون القا می گردد و موجب پیدایش و استمرار جهانیان می شود که به واسطه جهان ملکوت که همان جهان ملائکه است اجرا می شود و جهان ناسوت را ممکن می کند. جبروت به مانند دستگاه مقننه است و ملکوت هم دستگاه مجریه است و ناسوت هم دستگاه قضایی است که قضای او را به فعل می آورد. جذام عذاب‌آورترین بیماری هاست که به لحاظ پیدایش امری بسیار قدیم است و به تدریج در دوران جدید کاهش یافته است و آن مرضی است که حاصل نزدیکی و لمس شیطان به انسان است که صورت بیرونیش را از صورت آدمی خارج می کند و مبدل به دیو می نماید. این بیماری در دوران اخیر به ظاهر کمتر دیده می شود که 2 دلیل دارد: یکی این که جذامیان را از شهر بیرون می کنند و در مناطق دور افتاده اسکان می دهند و دیگر این که شیاطین موفق شدند که به مرکز وجود انسان یعنی به قلبش راه یابند و لذا بر روی پوست بدنش اقامتی نمی کنند، مگر انسانی که در حین اعمال شیطانی خود کارهای نیکویی هم انجام دهد و عبادت نمایند که شیطان قادر به رسوخ در دل نباشد و بر روی بدن باقی بماند. سرطان ها نیز نوعی از جذام هستند که به داخل بدن رسوخ کردند. جغد پرنده ای شبگرد و شبزی می باشد و روزها می خوابد و به مرغ حق نیز معروف است که این نام غلط است، بلکه مرغ هوست، زیرا تنها صدایش همان هو می باشد و نه حق. در واقع کلاغ و زاغ‌ها را بایستی مرغ حق نامید که حق می گویند. جغد پرنده‌ای بسیار ویژه است و هیبتی جذاب و افسون کننده دارد و نگاهش سحرآمیز است و می تواند سرش را به طور کامل به هر سو بچرخاند بدون اینکه بدنش را حرکت دهد. محل سکونت او اساساً اماکن مخروبه و آثار باستانی است و گویند که مرغی عزادار است که بر عبرت بشری زیست می کند و بر بشر نوح سرایی می نماید و ذات پروردگار یعنی هو را صدا می زند که ذکر عارفانه است و شبها به حوالی منازل مؤمنان شب زنده‌دار می رود و می خواند. این پرنده روزها کور است و نیز خاموش و بی حرکت. او را عقاب شب نیز می توان خواند، زیرا شباهت زیادی به عقاب دارد و شکارش را در حال پرواز می رباید.
مردمان او را شوم مینامند، در حالی که به تجربه خلاف این امر ثابت شده است. فقط صدای هوی اوست که قلوب کافران را میلرزاند و به وحشت میاندازد و لذا او را شوم نامیدند. جهل وضعیتی از روان بشر است که در آن هیچ شاهد و شهادت و نظارتی نیست، یعنی وجدان حضور ندارد و بشر بر اساس غرایز حیوانی درون و جبرها و شرایط بیرونی زیست و عمل می کند و درست مثل حیوانات. ولی بشر حیوانی افسار گسیخته و شدید و شرور است. پس بشر جاهل از حیوان هم شرورتر است. جلق خود ارضایی جنسی را گویند که حاصل تضاد جویی ذاتی بشر است، زیرا بشر به میزان درک تضاد درونیش با خودش از جنس متضادش فاصله میگیرد و لذا مجبور به خود ارضایی می شود تا این تضاد را که موقتاً به شدت رسیده رفع نماید و موجب تسکین روان خود شود. این مسئله به لحاظ اخلاقی و دینی امری مسکوت است و به هر حال موجب پیشگیری انسان در ارتکاب به زنا می باشد، ولی اگر به صورت عادت درآید برای سلامت تن و روان مضر است. جن موجودی است به لحاظ نفسانی همچون بشر، ولی وجود خاکی ندارد و از آتش ناب و بیدود است. بشر نیز از جنس جن است و در واقع آباء وجودی بشر از جن می باشد و لذا جن زدگی که همان ارتکاب به اعمال پنهانی است در بشر زیاد است و هر که در ریا اسراف کند نهایتاً به اجنه مبتلا شده و در احاطه آنها در می آید. اجنه نیز مثل انسان دارای کفر و ایمان و حساب و جزا می باشند. همه امراض روانی حاصل جن زدگی است و همه اعمال نابخردانه نیز. جنایت نیز از احاطه جن در بشر است. جرجیس از پیامبران خدا بوده که بارها به دست مردمان به شیوه های گوناگون به قتل رسید و باز زنده شد، ولی باز هم کسی ایمان نیاورد. یک بار او را قطعه قطعه کردند، بار دیگر او را سوزانیدند و یک بار هم او را غرق کردند و باز زنده شد. جرجیس معروف به پیامبر بیمرید است، زیرا احدی به او ایمان نیاورد. به روایتی جورجیاس حکیم نیز همو بوده است که حکمت او بدین گونه شهرت یافته و باقی مانده است که فلسفه نیهیلیسم می باشد. اولا هیچ چیزی وجود ندارد. ثانیاً اگر وجود داشته باشد قابل شناخت نیست. و ثالثاً اگر قابل شناخت باشد قابل تعلیم به دیگران نیست. این فلسفه بیانگر کل رسالت اوست. جندقی یا یغما از عارفان و شاعران منحصر به فرد و قدیسی بود که در دوران قاجار میزیست و ناصرالدین شاه تلاش فراوان نمود تا او را به دربار وارد کند، ولی او تن در نداد و لذا عمری فراری زیست و در کمال دربدری و فقر جهان را بدرود گفت. او همه مفاسد و مکرهای دینی و صوفی مشربانه دوران خود را نیز درک نموده و جملگی را در اشعارش رسوا نمود. قلم او همچون مولوی بسیار رکبه دریده است و لذا اشعارش همواره قاچاق محسوب شده است. او آخوند و شاه و صوفی منافق و عالم خودفروخته را به یک چوب راند و افشا کرد
در حالی که خود نیز یک روحانی بود. بابی یکی زن قهبه و صوفی از او زن قهبه تر. آن مسلمی زن قهبه خشک، آن کافری زن قهبه تر. جنگ همان جن گرفتگی است که از بازی شروع می شود، به مطلق می رسد و برای مدتی قهر پدید می آید و هر یک از طرفین در انتظار آشتی و بازی جدید در انتظار می نشیند و به ناگاه حوصله اش سر می رود و جنگ آغاز می گردد. هر جنگی اولش بازی بود. علی علیه السلام. جهان به وجهی از هستی گفته می شود که از عالم غیب به برون جهانده شده باشد. جهان همان جهانده شدگی است و لذا تماما دارای جنبش است و در حال دور شدن از عدم که او را جهانده است. این دور شدن موجب توسعه و تکثیر است تا آنجا که از حرکت باز ایستد و دوباره به مبدأ خود بازگردد که آن دوره رجعت را قیامت جهان گویند که هر چیزی دارای خواص متضاد می گردد، یعنی هر چیزی ضد خودش می شود و جهنم برپا می گردد. حدود 1000 سال است که این دوره رجعت آغاز شده است. جیم نام حرف ج است و هر واژه‌ای که با این حرف آغاز شود و حتی دارای این لفظ باشد به صورتی دارای معنا و خصلتی مرموز و غیبی می باشد، همانطور که همه لغات این فصل دارای چنین معنایی هستند. جیم شدن نیز به معنای غیب شدن و خود را به جنون انداختن و تظاهر است. جادو به معنای انجام اعمال یا حالات جینی است و جنی و مرموز و بی علت و نامفهوم. بشر همواره علاقه ذاتی به جادو داشته که دال بر گریزش از عقل و بیزاریش از حیات دنیوی و مادی بوده است تا به چیزی فوق جهان مادی برسد. ولی پیامبران که نخستین جادوگران واقعی بودند از طرف اکثر مردمان نفی و لعن و بلکه کشته شدند، زیرا مردم را دعوت به عالم غیب یا جیم نمودند. ولی آنها ترسیدند و گریختند، زیرا این امر مستلزم تقوا بود که قناعت در دنیا و پرهیز از برخی امور مادی بود. مردمان جادویی را می‌خواستند که بر دنیایشان بیفزاید و آن علوم و فنون بود که بر جای جادوی پیامبران قرار گرفت و مردمان را از عالم غیب کاملا بی‌نیاز ساخت. ولی آنچه که یافتند جهنم بود، در حالی که جادوی پیامبران آنان را دعوت به جنت می‌نمود. جمال هر چیزی دارای جمالی می باشد، اعم از چیزهای مادی یا معنوی. واژه‌ها جمال معانی هستند، از گرد همایی ذرات بنیادین وجود به شدت و حدت گوناگونی انواع جمالها پدید می آیند و نام هر چیزی آن عامل این گرد همایی می باشد که در نزد خداست. و اما این ذرات بنیادین همان عدم است و آن گوهره وجود هر چیزی نیز نامها هستند. بی نهایت نام و بی نهایت جمال وجود دارد که بالاخره همه نامها و جمالها گرد هم می آیند و مبدل به یک نام و یک جمال واحده می شوند و آن خداست. جمال از جمله شدن و جمع شدن است و گرد همایی و در واقع کل جهان هستی به مثابه تمدن ذرات بنیادی است، تمدن عدم. جماع
رابطه جنسی را گویند و آن عملی ناشی از جان و جن است و لذا آن که با بیگانه ای جماع کند جنده نامیده می شود. عمل جماع یکی از عمومی ترین اعمال جنی بشر است و جنونی ترین کردارها را بروز می دهد و اگر انسان متصل به ذات خود یعنی خداوند نباشد در این رابطه دچار جنون می شود و به سوی جنایت می رود، زیرا اجنه در این رابطه بیش از سایر روابط امکان ورود به نفس بشر را دارند تا وجودش را تسخیر نمایند. جرم اعمال عذاب‌آوری است که حاصل جرم پرستی بشر است، یعنی ماده پرستی، زیرا اجرام صورتهای عدم هستند و صورت پرستی ها همان عدم پرستی است و لذا عذاب آور است و هر عذابی درجه ای از احساس نابودی است. جعفری شعبه ای از مذهب امامیه در اسلام است و آن تأکید بر علوم تدریسی است که دین را از راه درس اشاعه می دهد و آن را مبدل به علوم می سازد، مثل علم فقه و کلام و تفسیر و فلسفه و طب و سیاست که جملگی به خدمت دین در می آیند. ولی این علوم به تدریج از دین جدا شده و بر علیه آن شوریدند، چون این واقعی در همه مذاهب رخ داده است. جنگلی یا میرزا کوچکخان از اولیای خدا و از شجره حسینی بود. یک روحانی واقعا صاحب روح بود که برای احیای دین حق قیام کرد و مردمان امی را بسیج نمود و همه گروه‌های فکری را متحد ساخت و برای نخستین بار در تاریخ جبهه واحدی از روحانیت و کافران و وطن پرستان و دهقانان و تحصیل کردگان پدید آورد و بر علیه استبداد داخلی و متجاوزین خارجی به نبردی مسلحانه و چریکی پرداخت و جنگ چریکی را ابداع نمود. این نهضت که موسوم به نهضت جنگل بود بر آستانه پیروزی قرار گرفت، ولی با خیانت روحانیت و کمونیست ها و تحصیل کرده ها متلاشی شد و نهایتاً میرزا با تنها یار وفادارش که یک افسر آلمانی بود تنها ماند و در ارتفاعات البرز یخ زد و سپس سرش را بریدند و به نزد رضا شاه بردند تا جایزه بگیرند، ولی بعد آن خائنان نیز نابود شدند. او یک درویش چریک بود و ادامه دهنده نهضت مانی و مزدک و علی علیه السلام و حسین علیه السلام. او معتقد به پیروزی نبود. او معتقد بود که پیروز کسی است که برای خدا خروج کند و کشته شود. او نخستین سوسیالیست خداپرست و انقلابی در تاریخ جهان محسوب می شود. جم نام یکی از شاهان پیشدادیان ادیان در ایران باستان است که جمشید نیز نامیده می شود و گویی بانی نظام حکومتی در ایران و بلکه جهان بوده است و شاهی حکیم و یک مغ بزرگ محسوب می شد. گویند جامی داشته که کل جهان و اسرارش را در آن تماشا می کرده است. این جام همان جام جم وجود او بوده است و نه شیئی در بیرون از او، جامی که وجود خود را در آن جمع می کرده و متمرکز می نموده است و چیزی جز دل او نبوده است. جیبه فلزی مایع و از عناصر تشکیل دهنده خاک و بسیار کمیاب است و بشر از قدیم الایام آن را کشف نموده و در صنعت آیینه سازی به کار برده است.
و همچنین در جادوگری ها مورد استفاده قرار گرفته است، زیرا خاصیت لغزنده و متحرک و